خب امروز دوباره به سرم زد که یه چالش جدید با هم انجام بدیم. خب سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من شیرینم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. همونطور که اول ویدیو گفتم دوباره ما یه ویدیو چالشی داریم امروز. در واقع آموزشی که من خودم خیلی توش وارد نیستم، یکی دو بار انجام دادم ولی راستشو بخوایم با شکست مواجه شده، ولی خیلی هنر جذابیه اگر که بتونین توی خونه انجامش بدین و اون چیزی نیست جز درست کردن کاغذ دستسازتون. نمیتونم بهتون بگم که چقدر هنر جذابیه. پروسش در این حال که سخته ولی خیلی شیرین و جذابه و خروجیش اگه درست در بیاد خیلی زیبا و قشنگ میشه و باهاش کلی کار میتونین بکنین. میتونین روی کاغذ دستساز خودتون نقاشی کنین، کارت پستال درست کنین، کلاژ کنین، خیلی خیلی استفاده میتونین بکنین و اگه صبر و حوصله‌شو داشته باشین خیلی به نظرم هنر جذابیه. حالا الان من تمام ابزاری که لازم دارین رو بهتون میگم، با هم دیگه قدم به قدم میریم جلو. اگر که خوب و درست در اومد و نتیجه خوب شد که شما حتما توی خونه اجرا کنین و لذتشو ببرین. پس با من همراه باشید. اولین چیزی که نیاز داریم برای ساخت کاغذتون چهارچوب هستش، ترجیحاً 2 تا. میبینین از این چهارچوب‌های عادی بوم من تهیه کردم، 2 تا دقیقاً یک اندازه و روی یکی از این چهارچوب‌ها رو ما باید توری بکشیم. توری با این بافت اگر که خوب مشخص باشه. این توری رو ما باید کامل روی سطح چارچوبمون بکشیم و محکم فیکسش بکنیم توسط منگنه. من از این منگنه های بزرگ دارم ولی از این کوچیک‌تر هم اگه داشته باشین میتونین استفاده بکنین، چون این چوب ها نرم هستن و منگنه داخلشون راحت فرو میره. کاملا روی یکی از این چارچوب ها رو توری میکشیم ولی یه دونه چارچوب اینجوری آزاد باقی میمونه. چیز دیگه‌ای که نیاز دارین انواع و اقسام دستمال ها، حوله ها، اسفنج ها و در واقع زیر اندازهایی که بتونه پروسه آبگیری کار شما رو انجام بده. حالا اینم جلوتر بهتون توضیح میدم. من در درجه اول یکی از ملافه هامو که اینجوری جنس نخی داشت رو میبینین به چند عدد همجوری برش دادم چون بهتر آب رو در واقع تو خودش میگیره. به اسفنج نیاز دارین. حالا هر مدلی که موجود دارین و فکر میکنین باش راحت تر هستین باید اسفنج تهیه بکنین. من با اینا خودم اکثرا کار میکنم و کارم رو راه میندازه کاملا. حوله نیاز دارین. حالا نه اینکه 100% باشه، اینم میگم توی پروسه کار بیشتر بهتون نشون میدم. بیشتر حوله و این زیراندازهایی که میبینین من اینا رو زیر کارم میندازم که وقتی آب کاغذ میخواد تخلیه بشه جذب اینا بشه و سطح من رو خراب نکنه. برای همین هر تعداد حوله که میخواین از این واسه زیرانداز نمیگن، واسه چیه؟ واسه اینا که ظرفو میشوریم میذاریم روش، برای اوناست. حالا هر چی که خودتون مناسب دیدین میتونین استفاده بکنین. چیز دیگه ای که نیاز دارین یه بلندر یا مخلوط کنه. حالا من از این دستیای کوچولو دارم که ضعیفم هست. اگه بزرگ داشته باشین که خب چه بهتر، خیلی کارتون رو بهتر انجام میده و با یک بار میتونین کل موادتون رو توش مخلوط بکنین. ولی حالا امروز من توی آتلیه با این انجام میدم. و اصلی ترین چیز مقداری زیادی کاغذ خرد شده نیاز دارید. از تمام کاغذهایی که توی خونه بهشون نیاز ندارین. من میبینین کلی روزنامه و کاغذ عادی که مثلا توی خونه نیاز نداشتم و همینقدر ریز ریز کردم. هر چقدر هم ریزتر بهتر. بستگی حالا به صبر و حوصله خودتون داره. ریز ریز بکنین کاغذها رو. حالا ترجیحاً اگه از رنگ‌های روشن‌تر استفاده بکنین بهتره. من حالا امروز امتحانی میخوام با روزنامه هم کار بکنم، یعنی خروجی کارتون روشن‌تر میشه. ولی حالا اینم من امتحان میکنم که شما ببینیم به چه صورت میشه. و چیز دیگه ای که نیاز دارین و اصلی ترینه یک تشت بزرگ اینجوریه که تمام کاغذهایی که برش دادین رو مثل من اینجوری داخل تشت بریزین و
روش آب بریزین. میبینید من چقدر آب ریختم روش. این کاغذها هرچی بیشتر داخل آب بمونه و نرم بشه راحت تر توی مخلوط کنه شما در واقع مخلوط میشه و نرم میشه، اون بافتی که ما میخوایم رو بهمون میده. الان من 1 ساعت گذاشتم باقی مونده. حداقل 2 ساعت رو باید به نظر من بذارین توی آب بمونه تا 24 ساعت. حالا من 1-2 ساعت دیگه هم میذارم داخل آب باقی بمونه، بعد بهتون نشون میدم که به چه صورت میشه. و در آخر هم یه تشت یا لگن بزرگتر همینطور که میبینیم پر آب نیاز دارین که بعد که موادتون رو بلند کردین و مخلوط کردین قرار داخل این آب موادتون رو مجدد بریزین. حتما یه دونه تشت بزرگ اینجوری هم داشته باشین. و در نهایت هم دستکش نیاز دارین که کل پروسه کار که با آب و آب بازی اینجور داستان هاست رو با دستکش انجام بدین که دستاتون خراب نشه. بریم وارد مرحله اجرایی بشیم. خب الان میخوام بهتون نشون بدم که چطور توریمون رو روی چارچوبمون نصبش کنیم. خب ببینیم به این صورت شدش. هر چقدر که سفت‌تر این توری رو بکشین بهتر هستش. به این صورت. خب من گذاشتم کاغذام یه هلوش 3 ساعتی داخل آب موندش و نرم شد. البته همونطور که گفتم هرچی بیشتر بمونه خب بهترم هست. الان به این حالت در اومد. حالا من میخوام تیکه تیکه داخل دستگاهم بریزم و اینا رو مخلوط کنم. ببینیم به چه حالتی شد. یه بافت اینجوری به ما داد. حتی از این مخلوط تر و بلند تر هم میتونه بشه، ولی من دیگه تو همین مرحله دست نگه داشتم. بریم واسه بقیه‌اش. خب ببینین نتیجه نهایی به چه صورت شد. یه چیز شفته طور اینطوری شد، ولی چون الان یه خورده این حالت آبکی رو داره، من الان میخوام توی یک همچین ظرفی که یه آبکش توش گذاشتم موادمو بریزم که آب اضافه این در واقع تا یه حدی گرفته بشه. بعد اینجوری یه خورده فشار میدم، آبش که گرفته شد داخل یه ظرف دیگه خالیش میکنم. تو این مرحله تشت آبی که آماده کرده بودین رو میذارین و موادی که مخلوط کردین رو به صورت بخش بخش داخل این آب مخلوط میکنین. بریم با هم انجام بدیم. من اینقدر موادم رو برمیدارم و داخل آبم به این صورت کامل هم میزنم. حالا بیشتر هم اگه خواستین میتونین بریزین. حالا تو این مرحله که گفتم 2 تا قاب نیاز دارین، 2 تا چارچوب نیاز دارین، یکیشو که ما توری کشتیم، یکیش هم میبینین داخلش اصلا خالیه. این خالیه رو من میذارم روی بخش توریم و وارد مرحله اجرایی میشیم. موقعی که میخواین چارچوبتون رو داخل آب بکنید به این صورت باید آبتون رو اول کامل هم بزنین که مواد به صورت یک نواخت همه جا پخش شده باشه. بعد چارچوبتون رو داخل آب میکنین به این صورت. و میذارین کامل آبش تخلیه بشه. یه خورده میتونین کج بکنین.
و بعد چارچوب رویی رو برمیداریم به این صورت. الان میریم وارد مرحله خشک کردنش میشیم. حالا این قسمت مهمه. موقعی که چارچوبتون رو آوردین روی اون پارچه نخی که گفتم، چارچوبتون رو برمیگردونین. حالا اینجا دیگه یه دعایی میکنین که خراب نشه و برش میگردونین به این صورت. و با اسفنج هایی که بهتون گفتم شروع میکنین آب موادتون رو به این صورت از پشت چارچوب میگیرین. اگه آب زیاد بود میتونین اسفنجتون رو توی یه ظرف دیگه کاملا آبشو بگیرین و دوباره سطح کار رو خوش بکنین. من یه فشار به کار میدم و کارم رو بلند میکنم. ببینم بلند میشه اصلا. ببینیم به این صورت شد کاغذ ما. این باید الان خشک بشه کاملا، بعد از روی پارچه برش میداریم. نکته‌ای که هست میتونین هم به صورت افقی بذارین که خشک بشه، هم با یه گیره به یه جای آویزونش کنین که خشک بشه. حالا بهتون نشون میدم. ببینین به این صورت میتونین بالاش گیره بزنین و همینجوری آویزونش کنین تا خشک بشه. دوباره همون کار رو تکرار میکنم. موادم رو هم میزنم، بعد چارچوبم رو داخلش فرو میبرم. این اتفاقی که یه سری جاها کاغذها درشت رنگیه رو من خیلی دوست دارم. این اون بافتیه که کاغذ دستساز رو از کاغذ معمولی متمایز میکنه. دوباره این روش رو برمیدارم به این صورت. میرم برای خشک کردنش. یه خوردم دوباره میتونم تو همین مرحله کج بگیرمش که آبای اضافهش تخلیه بشه. نگاه نکنین که انقدر پروسه کار طولانیه، نگین سخته، این چه کاریه. من خودم دفعه اول که می‌خواستم انجام بدم گفتم آخه این همه مشقت برای چه؟ ولی واقعا انقدر خروجیش دلچسبه و میبینین چقدر کار دستساز خودتون میتونه جذاب باشه. به نظر من که به سختیش کاملا میارزه. و بعد میریم که بلندش کنیم. میبینین چه بافت جذابی به ما داد. حالا این وقتی که خشک میشه یه درجه روشن‌تر میشه. حالا دوباره من موادم رو به آبم اضافه میکنم. اینجاست که میخوام وارد مرحله دیوونه بازی بشم و ریسکای خودم بکنم. اول که موادم رو میریزم، هم میزنم و میخوام برگ اضافه کنم. ببینم چی میشه. اگه بد شد تجربه است دیگه نمی کنم. بعد دوباره هم میزنم. قشنگ باید گرفته بشه که به پارچه زیریش کاملا بچسبه و دیگه با توری شما بلند نشه. مثلا این گوشه هاشم کامل بگیرین. خب یه فشار میدم 4 طرفشو و بلندش میکنم. برگه کو
سوال من اینه که اون برگ من کو؟ من برگر رو نمیدونم، فکر کنم خورد شد. البته این پارچه منم اشتباهم این بود که طرحدار بود، خیلی مشخص نیست. وقتی خوش بلندش کنم مشخص تر میشه. خب برگه که خیلی چیزی به ما نشون نداد، میریم سراغ دیوونگی بعدی. دوباره مواد دم رو یکم هم میزنم. این دفعه بگو میخوام چی قاطیش کنم، یعنی آش شانه قلم کارا. میخوام ورق طلا توش بریزم، ببینم که جواب میده آیا. دیگه حالا ما که داریم امتحان میکنیم، بذار همه چی رو با هم امتحان کنیم. خب حالا همش میزنم که هم یه خورده خورد بشه، یه خورده پخش بشه. یعنی این ورق طلا رو از ما هنرمندان و هنردوستان بگیرن دیگه مردیم. هم میزنم و چارچوبم رو الان داخلش میبرم. برگ، ورق طلا، اصلا هر چی بگی الان تو این تشت هست. حالا بریم برای خشک کردنش، ببینم ورق طلاش چقدر آسیب میبینه موقعی که دارم خشک میکنم. الان این قسمت کنجکاوی اصلیمه. بریم اونور خشکش میکنیم. حالا برگا از همه جا داره در میاد. امیدوارم ورق طلاش خراب نشه و سالم باقی بمونه. بلندش کنیم، نه نکنیم. لبه های کار خیلی مهمه که درست بلند شه. جان هر کی دوست داری بلند شو، دوستان ببینن. یه تیکش خراب شد، من حالا با دستم یه فشاری دادم تا بعداً خوش برش گردونیم ببینیم چقدر تاثیر داره. حالا الان یکی دیگه هم میرم. جالبه که این قسمت ورق طلاش چیز نمیشه، ما وصل پینه میکنیم، شما برو خودتون نیارین. ایشالله که میچسبه به هم. همیشه یه راه حلی به خدا هست، حتی اگه خرابکاری بشه. خب این الان مجموعه کارهای ماست که هنوز خیسم هستن. من اینا رو میبرم یا آویزونشون میکنم یا به صورت افقی و جدا پهنشون میکنم. 24 ساعت زمان میدم بهشون که کامل خوشن، هم تغییر رنگش رو با هم ببینیم، هم وقتی که خوش بشن ببینیم که به چه صورت در میان. ببین یعنی خسته شدم، اما خسته، و گفتم خجالت رو بذارم کنار و این بمبی که در پشت صحنه ویدیو زده شد به اینجا رو بهتون نشون بدم. این تصویرای خیلی تر و تمیزی که توی ویدیو میبینین، پشت صحنه‌اش همین انفجاری که میبینین هر دفعه رخ میده. انقدر که حالا اونور بهتون نشون نمیدم چه وضعیت اسفناکیه. منفجر کاملا. دیگه الان ساعت 4، ما از ساعت فکر کنم 10:30 شروع کردیم به کار و الان دیگه نشستیم میذاریم کارا خوشه، میریم یکم الان پای ادیت، بقیهش میمونه واسه فردا. خب کارای ما خوش شدن، میبینین قشنگ تر و تمیز، صاف و مرتب روی پارچه ها خوش شدن. حالا میخوایم از روی پارچه بلندشون کنیم. برای اینکه این حالت یه خورده تابی که داره گرفته بشه، هم میتونید مثلا چه میدونم کتابای سنگین روش بذارین، هم لای دستگاه پرس بذارین، پرس بکنین که حالت قشنگ مقوای صاف بهتون بده. ولی حالا من فعلا این کار نکردم، فعلا بلند میکنم دونه دونه که ببینین به چه صورت شده.
کاری که من میکنم همیشه با کاتر و این بخش نوک کاتر میندازم لبه کاغذم و بلندش میکنم. بعد با دستم آروم آروم کاغذ رو بلند میکنم از رو پارچه. به این صورت شد. میبینین چه بافت جذابی به همون داد؟ تمام اون تیکه های کاغذی که خورد کرده بودیم روی سطح کاغذ خودشو نشون داد. حالا هر چقدر که شما بیشتر مخلوط کنین و ریزش بکنین اینا ریزتر دیده میشه، ولی من این اتفاق رو خیلی دوست دارم که از کاغذ ساده متمایزش میکنه. حالا کاغذهای بعدی رو هم در میارم که بافت اونا رو هم ببینیم. میبینین ورق طلامون یه جاهایی خیلی خوب قاطی کاغذ شده، یه جاهایی بیرون مونده. این تجربه شد. شاید اگر که خردتر میشد بهتر میشد. حالا من با دستم یکم روش میکشم که اضافه هاش بره، ولی وقتی که روی کاغذ اینجوری فیکس میشه ببینین چقدر قشنگ میشه. نمیدونم کامل تو دوربین مشخص هست یا نه. وقتی که کامل به خورد بافت کاغذ میره خیلی به نظرم کار جذابی میشه باهاش کرد. اضافه هاشو پاک میکنم چون بالاخره اینا کنده میشه. خب اینم از خروجی جذاب کاغذامون. همونطور که دیدین من دیگه هر ریسکی که میشد کرد رو کردم که شما دیگه ته کار رو ببینید که اگه کاغذاتون درشت باشه به چه صورت میشه، برگ بیارین به چه صورت میشه، ورق طلا به چه صورت میشه، که دیگه خودتون در واقع تجربه من رو ببینین و نسبت به سلیقه خودتون هر جوری که دوست دارین توی خونه اجرا بکنین. حتما توی یک ویدیوی دیگه نقاشی روی کاغذ دستساز رو هم بهتون نشون میدم. نمیخوام این ویدیو خیلی طولانی بشه. دوباره یه سری دیگه کاغذ درست میکنم و روش نقاشی میکنم که شما ببینین که چه لذتی داره که روی کاغذ دستساز خودتون آثار هنریتون رو خلق بکنید. من خودم دوباره چند مدل امتحان کردم. ببینین هم رنگی امتحان کردم، کاغذهای رنگی، هم که توی یه ترکیبم اکلیل ریختم. اگر که مشخص باشه ببینین چقدر جذابش میکنه. یعنی میخوام بهتون بگم که نترسین و ریسک های مختلف بکنین و از مواد مختلف برای ترکیباتتون استفاده بکنین و خروجی های خیلی جذابی رو به دست بیارین. خب اینم از نتیجه نهایی کارمون. نظرتون چی بود؟ دوست داشتین این هنر رو؟ به نظر من فارغ از مراحل سختی که داشت، یعنی پروسه سختی که داره درست کردن کاغذ، خیلی هنر جذابیه و اگر به اون خروجی درست و اصولی برسین واقعا بی نهایت کار زیبا میتونین باهاش انجام بدین. فقط یه توصیه‌ای بهتون بکنم، اگر که یه بار
درست کردین خراب شد واقعا عقب نشینی نکنین. برای اینکه خود منم همونطور که گفتم چند بار درست کردم خراب شد، گفتم بذار این ویدیو رو بگیرم با دوستان هم یه بار دیگه امتحان بکنم. بهتر از دفعه قبل شد ولی باز هم جا داره به نظرم که بهتر بشه. هی به مرور زمان قلقاش دستتون میاد و هی بهتر و بهتر میشه کارتون و اون وقت میتونین با کاغذهاتون بی نهایت کار زیبا انجام بدین. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. ممنون میشم اگر دوست داشتین حتما لایکش کنین، برای دوستاتون بفرستین و کانال منو سابسکرایب کنین. مراقب خودتونم خیلی خیلی باشین.